ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین حکایت کردیم که کیسرای نوشین روان ضد قیصر روم با ترون لشکر کشید و نبرد چندان طولانی شد که آب و غذای سپاه ایران به آخر رسید. بزرجمهر دانا مصلحت داد که شاه باید از بازرگانان و دهقانان شهرهای نزدیک که 101 زمالشان سپاه را بس است قرض بگیرد. چون فرستاده شاه کیسرا در شهر از این باب سخن به میان آورد، کفشگر موزدوز اظهار کرد که این کار را به ذمه میگیرد و خواهش نمود پسرش را بزرجمهر به شاگردی بپذیرد که آن پاک فرزند گردد دبیر. شاه کیسرا از این تقاضا پرغضب شد که چون می شود که فردا فرزند او بر تخت بنشیند و کفشگرزاده را دبیر خود ببیند. این نه آیین شاهان بود و باعث نفرین شود. فرمود همانا قرض را برگردانند و با وام موزدوزان او را در غم نمانند. این هنگام فرستادگان روم رسیدند و از شاه ایران عذر و پوزش خواستند تا قیصر نوتختشان را ببخشد و حال کشورشان را بیش از این نکند بد. کیسرا این مصلحت را قبول کرد و لشکرش را با باج فراوان به تیسفون باز آورد. همین که کیسرا به 74 رسید، از 6 پسر خویش هرمزد را برگزید، با بزرگان امتحانش کرد و چون ارزنده بود دوامده کار شاهان ایرانش کرد. از پادشاهی هرمزد در گفتار امروز سخن به میان خواهیم آورد. گوینده ها نظر یزدانی، گلرخسار صفی، حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، صباحت قاسم، عبدالرشید خوجمقلوف و بنده. عهد نوشتن نوشین روان پسر خود هرمزد را. جهان را نمایش چو کردار نیست، نهانش به جز رنج و تیمار نیست. اگر تاج داری و گر گرم و رنج، همان بگذری زین سرای سپنج. یکی نامه شهریار جهان، نگر تا که باشد چون نوشین روان. به داد و برای و به بزم و به جنگ،
چو روزش سر آمد نبودش درنگ. تو ای پیری فرتوت بی توبه مرد، خیرت گیر و از بزم و شادی بگرد. جهان تازه شد چون قدح یافتی، روان از دری توبه برتافتی. اگر بخردی سوی توبه گرای، همیشه بود پاک دین پاک رای. پس از پیریت روزگاران نماند، تموز و خریف و بهاران نماند. از آن پس که تن جای گیرد به خاک، نگر تا کجا باشد این جان پاک. چه گفتان سراینده سال خورد، چو اندرز نوشین روان یاد کرد. سخنهای هرموز چون شد ببون، یکی نو پی افگند موبد سخن. هم آواز شد رایزن با دبیر، نبشتند پس نامه بر حریر. دلارای عهد ز نوشین روان، به هرمزد ناسال خورده جوان. سری نامه از دادگر کرد یاد، دگر گفت کین پند پور قباد. نکو بشنو و بر دلت نقش کن، مگر زنده ماند دلت زین سخن. بدان ای پسر کین جهان بی وفاست، پر از رنج و تیمار و درد و بلاست. به خون بردهد هر کی را پرورد، بپرهیزد از کار او پرخرد. هر آنگه که باشی بدو شادتر، ز رنج زمانه دل آزادتر. همه شادمانی نماند به جای، بباید شدن زین سپنج سرای. جهان چون سپارم تو را من بداد، همان دیگری را بباید داد. چو اندیشه ای رفتن آید فراز، برخشنده روز و شب دیر باز. بجستیم تاج کیی را سری، که بر هر سری باشد و افسری. خردمند شش بود ما را پسر، دل افروز و بخشنده و دادگر. تو را برگزیدم که مهتر بودی، خردمند و زیبای افسر بودی. به 80 بر بود سال قباد، که در پادشاهی مرا کرد یاد. کنون من رسیدم به 74، تو را کردم من در جهان یادگار. جز آرام و خوبی نجستم بدین، که باشد پس از مرگ من آفرین. امیدم چنان است که از کردگار، که باشی همه شاد و بهروزگار. گر ایمن کنی دودمان را بداد، خود ایمن بخسپی و از داد شاد. به پاداش نیکی بیابی بهشت، بزرگ آنکه جز تخم نیکی نکشت. نگر تا نباشی به جز بردبار، که تیزی نخوب باید از شهریار. جهاندار بیدار فرهنگ جوی، بماند همه ساله با آبروی. به گرد دروغ هیچ گونه مگرد، چو گردی بود بخت را روی زد. دل و مغز را دور دار از شتاب، خرد با شتاب اندر آید به خواب. به نیکی گرای و به نیکی بکوش، به هر نیک و بد پند دانا نیوش. نباید که گردد به گرد تو بد، که از بد تو را بیگمان بد رسد. همه پاک پوش و همه پاک بر، همه پندها یادگیر از پدر. به یزدان پناه و به یزدان گرای، چو خواهی که باشد تو را رهنمای. جهان را چو آباد داری بداد، بود گنجت آباد و تخت تو شاد. چو نیکی نمایند پاداش کن، همان تا شود رنج نیکی کهن. هنرمند را شاد و نزدیک دار، جهان بر بداندیش تاریک دار. همه کار با مرد دانا سگال، برنجی تن از پادشاهی منال.
چو یابد خردمند نزد تو راه، بماند به تو تخت و گنج و سپاه. هر آن کس که باشد تو را زیر دست، مفرمای در بینوایی نشست. بزرگان و آزادگان را به شهر، ز نیکی تو باید که یابند بهر. ز نیکی فرومایه را دور دار، به بیدادگر مرد مگذار کار. همه گوش و دل سوی درویش دار، غم کار او چون غم خویش دار. چو از خویشتن نامور داد، جهان گشت از او شاد و او نیز شاد. بر ارزانیان گنج بسته مدار، ببخشای بر مردی پرهیزگار. وریدون که دشمن شود دوست دار، به شور از زمین تخم نیکی مکار. اگر پند ما را شوی کاربند، همیشه بماند کلاهت بلند. که نیکی دهیش نیک خواهی تو باد، خیرت تخت و دولت کلاهی تو باد. مبادت فراموش گفتار من، اگر دور مانی ز دیدار من. سرت سبز باد و دلت شادمان، تنت پاک و دور از بدی بدگمان. همیشه خیرت پاسبانی تو باد، همه نیکی اندر گمانی تو باد. چو من بگذرم زین جهان فراخ، برآورد باید مرا خوب کاخ. بجای کزو دور باشد گذر، نپرد برو کرگسی تیز پر. دری دور بر چرخ ایوان بلند، به بالا برآورده چون 10 کمند. نبشته برو بارگاه مرا، بزرگان و جنگی سپاهی مرا. فراوان ز هر گونه افکندنی، هم از رنگ و بوی و پراکندنی. به کافور تن را توانگر کنید، ز مشک از بری تارک افسر کنید. همان جامه پاک زربفته 5، بیارید ناکار دیده ز گنج. بپوشید بر ما به رسم کیان، برآیین شاهان ساسانیان. بسازید هم زین نشان تخت عاج، بیاویخته از بر عاج تاج. همه هرچی زرین به پیش اندر است، اگر تاس و جام است اگر مجمر است. گلاب و می و زعفران جام 20، ز مشک و ز کافور و عنبر 200. نهاده به دستی چپ و دستی راست، ز فرمان فزونی نباید نکاست. ز خون کرد باید تهیگاه خشک، بدو اندر آگنده کافور و مشک. و آن پس برآرید درگاه را، نباید که بیند کسی شاه را. دگرگون بود کاریان بارگاه، نیابد کسی نزد ما باز راه. ز فرزند و از دوده ارجمند، کسی کش ز مرگی من آید گزند. بیاساید از بزم و شادی 2 ماه، که این باشد آیین پس از مرگ شاه. سزدگر هر آن کو بود پارسا، بگرید بر این نامه پادشاه. ز فرمان هرمز بر مگذرید، دم خویش بیرای او مشمرید. فراوان بر آن نامه هر کس گریست، پس از عهد 1 سال کسری بزیست. در این سال 1 شب نیایش کنان، به خواب اندرون شد ستایش کنان. چنان دید روشن روانش به خواب، که در شب در آمد یکی آفتاب. 40 پایه نردبان از برش، که می رفت تا اوج کیوان سرش. برآمد بر این نردبان از حجاز، خرامان خرامان به کشی و ناز. جهان قاف تا قاف پر نور کرد، به هر جا که بود ماتم سور کرد. در آفاق هر جا ز نزدیک و دور، نبود کان از فر او یافت نور. به هر جا که بود نور نزدیک راند، جز ایوان کسری که تاریک ماند.
بجست آنگه از خواب شه نیمی شب، به کس بر از این کار نگشاد لب. چو برقع برافگند از چهر مهر، بخواندش بری خویش بوزرج مهر. به دانا شهنشاه اندر نهفت، ز خواب گجا دیده بود باز گفت. چو بشنید بوزرج مهر آن سخن، نگه کرد آن خواب سر تا به بن. چنین گفت کای خسروی کامران، همانا که راز است اندر نهان. بدو گفت خسرو که برگوی راست، کز اندیشگانم ز تن جام بکاست. از آن پس چنین گفت بوزرج مهر، که ای رای تو برتر از ماه و مهر. نگه کردم این خواب را سر به سر، تو اندر جوابش شگفتی نگر. از این روز در تا 40 سال و بیش، نهد مرد از تازیان پای پیش. که در پیش گیرد رهی راستی، بپیچد ز هر کژی و کاستی. به هم برزند دین زردشت را، به مه چون نماید سرانگشت را. بدونی مگردد ز انگشت او، و کوشش نبیند کسی پشت او. جهود و مسیحا نماند بجای، در آورد همی دین پیشین ز پای. به تخت سپایه براید بلند، دهد مر جهان را به گفتار پند. چو بگذرد زین سرای سپنج، از او باز ماند به گفتار گنج. شود زو جهان قرن تا قرن شاد، جز ایوان شه کام براید به باد. پس از وی ز تو یک نبیره بود، که با پیل و کوس و تبیره بود. سپاه بتازد بر او از حجاز، اگرچه ندارد سلاح و جهاز. ز تخت اندر آرد مرو را به خاک، ز گردان کند مر جهان جمله پاک. بیفتد همه رسم جشن سده، شود خاکدان جمله آتش کده. نه آتش پرستند و نه آفتاب، سر بخت گردان در آید به خواب. به گوشتاسپ جاماسپ خود گفته است، از این راز و این راه او رفته است. چو بشنید کسری ز بوزرج مهر، از این سان بگردیدش از رنگ چهر. همه روز با درد و غم بود جفت، ز اندیشه چون شب در آمد بخفت. چنان شد که از شب گذشته سپاس، یک آواز آمد چنان پر هراس. که گفتی جهان سر به سر گشت پست، پس آنگه یکی گفت کیوان شکست. برآمد همی شاه را دل ز جای، ندانست آن کار را سر ز پای. و بوزرج مهر آنگه آواز کرد، ز طاق شکسته پس آغاز کرد. چو آن دید دانا همان در زمان، چنین گفت کای شاه نوشین روان. به خواب اندرون هرچی دیدی تو دوش، از آن مهر امشب برآمد خروش. چنان دان که ایوانت آواز داد، که آن ماه پیکر ز مادر بزاد. سواری رسد هم کنون با 2 اسب، که برباد شد کار آذرگوشسپ. در این بود کامد سواری چو گرد، که آذرگوشسپ این زمان گشت سرد. از این کار دلتنگ شد شاه را، همی هر زمان برکشید آه را. بدو گفت بوزرج مهر آن زمان، کز این کار شاها چی باشی نوان. زمان چون تو را از جهان کرد دور، پس از تو جهان را چی ماتم چی سور. پسی این سخن شاه دیر نزیست، بیمرد و برو بر جهان گریست. پس از شه به 1 ماه بوزرج مهر، بپوشید در پرده خاک چهر. برفت و بماند این سخن یادگار، تو این یادگارش به زینهار دار.
چو با او جفا کرد گردان سپهر، نباید که جویی از او داد و مهر. کنون تاج و اورنگ هرمز شاه، بیارایم و برنشانم بگاه. پادشاهی هرمزد 14 سال بود. آغاز داستان. بخندید تموز با سرخ سیب، همی کرد با بار و برگش عتیب. که آن دسته گل به وقتی بهار، به مستی همی داشتی در کنار. همی باد شرم آمد از رنگ او، همی بوی مهر آمد از چنگ او. چی کردی که بودت خریدار آن، کجا یافتی تیز بازار آن؟ عقیق و زبرجد که دادت به هم، زباری گران شاخ تو هم نجم. همانا که گل را بها خواستی، بدان رنگ رخ را بیاراستی. همی رنگی شرم آید از گردنت، همی مشک بوید زی پیراهنت. مگر جامه از مشتری بیستدی، بلولو بر از خون و قد برزدی. زبرجد برگشت تو چرمت بنفش، سرت برتر از کاویانی درفش. به پیرایه زرد و سرخ و سفید، مرا کردی از برگ گل ناامید. نگارا بهارا کجا رفته ای، که آرایشی باغ بنهفته ای. همی مهر گام بوید از باد تو، هم از جام می نو کنم یاد تو. چو رنگت شود زرد بیستایمت، چو دیهیم هرمز بیارایمت. گر امروز تیز است بازار من، ببینی پس از مرگ آثار من. بر تخت نشستن هرمزدشاه و اندرز کردن به سرداران. یکی پیر بود مرزبانی هری، پسندیده و دیده از هر دری. جهان دیده نام او بود مخ، سخندان و با فر و با برگ شاخ. بپرسیدمش تا چی دارد به یاد، زی هرمز که بنشست بر تخت داد. چنین گفت پیری خراسان که شاه، چو بنشست بر نامور پیشگاه. نخست آفرین کرد بر کردگار، توانا و دارنده روزگار. دیگر گفت ما تخت نامی کنیم، گرانمایگان را گرامی کنیم.
جهان را بداریم در زیر پر، چنان چون پدر داشت باین و فر. گنه کردگان را هراسان کنیم، ستم دیدگان را تناسان کنیم. کسی بد کند بردباری کنیم، چو رنج آیدش بیش یاری کنیم. ستونی بزرگیست آهستگی، همان بخشش و داد و شایستگی. بدانید کز کردگاری جهان، بد و نیک هرگز نماند نهان. نیاکان ما تاجداران دهر، که از دادشان آفرین بود بهر. نجستند جز داد و آهستگی، بزرگی و گردی و شایستگی. ز کهتر پرستیش ز مهتر نواز، بداندیش را داشتن در گداز. به هر کشوری دست و فرمان مراست، توانایی و رای و برهان مراست. کسی را که یزدان کند پادشاه، بنازد بد و مردمی پارسا. سری مایه شاه بخشایش است، زمانه ز بخشش پرآرایش است. به درویش بر مهربانی کنیم، به پرمایه بر پاسبانی کنیم. هر آن کس که ایمن شد از کار خویش، بری ما برافراخت بازار خویش. شما را به ما هرچی هست آرزو، مدارید راز از دلی نیک خو. ز چیزی که دلتان هراسان بود، مرا داد آن دادن آسان بود. هر آن کس که هست از شما نیک بخت، همه شاد باشید از این تاج و تخت. میان بزرگان درخشش مراست، چو بخشایش و داد و بخشش مراست. شما مهربانی به افزون کنید، ز دل کینه و آز بیرون کنید. هر آن کس که پرهیز کرد از دو کار، نبیند دو چشمش بدی روزگار. به خوشنودی کردگاری جهان، بکوشید یکسر کهان و مهان. دگر آن که مغزش بود پرخرد، سوی ناسپاسی دلش ننگرد. چو نیکی فزایی بروی کسان، بود مزد آن سوی تو نارسان. میامیز با مردمی کژگوی، که او را نباشد سخن جز بروی. وگر شهریارت بود دادگر، تو بر وی به سستی گمانی مبر. گریدون که گویی نداند همی، سخنهای شاهان بخواند همی. چو بخشایش از دل کند شهریار، تو اندر زمین تخم کژی مکار. هر آن کس که او پند ما داشت خوار، بشوید دل از خوبی شهریار. چو شاه از تو خشنود شد راستیست، وگر سر بپیچی دری کاستیست. درشتیست و نرمیست در بند تو، نجوید چو شد گرم پیوند تو. ز نیکی مپرهیز هرگز به رنج، مکن شادمان دل به بیداد و گنج. چو اندر جهان کام دل یافتی، رسیدی به جایی که بشتافتی. چو دیهیم 70 بر سر نهی، همه گیرد کرده به دشمن دهی.
همه کاری درویش دارد دلم، نخواهم که اندیشه زو بگسلم. همی خواهم از پاک پروردگار، که چندان مرا بردهد روزگار. که درویش را شاد دارم به گنج، نیارم دلی پارسا را برنج. هر آن کس که شد در جهان شاهوش، سرش گردد از گنج دینار کش. سرش را بپیچم ز کندآوری، نخواهم که جوید کسی مهتری. همین است فرجام و آغاز ما، سخن گفتنی فاش و هم راز ما. درودی جهان آفرین بر شما، خمی چرخ بادا زمین بر شما. چو بشنید گفتاری او انجمن، پراندیشه گشتند از آن تن به تن. سری گنج داران پر از بیم گشت، ستمگاره را دل بدو نیم گشت. خردمند و درویش زان هر کی بود، به دلش اندرون شادمانی فزود. کشتن هرمزد ایزدگشسپ را و زهر دادن زردوهیشت موبد موبدان را. چنین بود تا شد بزرگیش راست، بدان چیز بر پادشاه شد که خواست. برآشفت و خوی بد آورد پیش، به یک سو شد از راه و آیین خویش. هر آن کس که نزدی پدرش ارجمند، بودی شاد و ایمن ز بیم گزند. یکایک تبه کردشان بیگناه، بدین گونه بود راه و آیین شاه. سه مرد از دبیران نوشین روان، یکی پیر دانا دو دیگر جوان. چو ایزدگشسپ و دیگر برز مهر، دبیر خردمند با فر و مهر. سه دیگر که ماحاضرش بود نام، خردمند و روشندل و شادکام. بری تخت نوشین روان آن سه پیر، چو دستور بودند و همچو وزیر. همه خواست هرمزد کز این هر سه مرد، یکایک برآرد به ناگاه گرد. همه بود از ایشان دلش پرهراس، که روز شوند اندرو ناسپاس. به ایزدگشسپ آن زمان دست آخت، به بیهوده بر بند و زندانش ساخت. دلی موبد موبدان تنگ شد، رخانش ز اندیشه بیرنگ شد. که موبد بود و پاک بودش سریشت، به خردی ورا نام برد زردوهیشت. از آن بند ایزدگشسپ دبیر، چنان شد که دل خسته گردد به تیر. چو روز برآمد نبودش زوار، نه خورد و نه پوشیش نه انده گسار. ز زندان پیام فرستاد دوست، به موبد که ای مرا مغز و پوست. منم بی زواری به زندان شاه، کسی را به نزدیک من نیست راه. همه خوردنی آرزو آیدم، شکم گرسنه رنج بفزایدم. بری من کنون پاک چیز فرست، چو مردم کفن دوز و بزد فرست. دلی موبد از درد پیغام او، غمی گشت و از جای آرام او.
چنین داد پاسخ که از کار بند من آلر نیاید به جانم گزند. ز کردار هرمز بنالید مرد، از اندیشه رنگی رخش گشت زرد. همه گفت اکنون شود آگهی، بدان ناجوان مردی بی فرهی، که موبد به زندان فرستاد چیز، نارزد تنی ما برش یک پشیز. گزند آیدم زین جهاندار مرد، کند بر من از خشم او روی زرد. هم از مهر ایزدگوش اسپی دبیر، دلش بود پیچان و رخ چون زریر. بفرمود تا پاک خالیگرش، به زندان کشد خوردنی ها برش. وزان پس نشست از بری تازی اسب، بیامد به نزدیکی ایزدگوش اسب. نگهبان زندان چو او را بدید، شد از بیم رنگی رخش ناپدید. نیاریست گفتن به زندان مرو، که این شهریار است جوشان و نو. فرود آمد این پیر گریان ز اسب، بیامد به زندان ایزدگوش اسب. گرفتند مر یکدیگر را کنار، پر از درد و مژگان چو ابر بهار. ز خوی بد شاه چندین سخن، همی رفت تا شد سخنها کهن. نهادند خوان پیش یزدان پرست، گرفتند پس باژ و برسم به دست. پس ایزدگوش اسب آنچه اندرز بود، به زمزم همه گفت و موبد شنود. ز دینار و از گنج آراسته، هم از کاخ و ایوان و از خواسته. به موبد چنین گفت کی نامجوی، چو رفتی ز ایدر به هرمز بگوی، که گر سر بپیچی ز گفتار من، براندیش از رنج و تیمار من. که پیشی پدرت اندرون بردم، تو را نیز بر بر بپروردم. بدان رنج پاداش بند آمده است، پس از بند بیمی گزند آمده است. دل بیگنه پرغم شهریار، به یزدان نمایم به روز شمار. چو موبد سوی خانه شد در زمان، ز کارآگهان رفت مرد دمان. شنیده یکایک به هرمز بگفت، دل شاه با رای بد گشت جفت. ز ایزدگوش اسب آن زمان شد درشت، به زندان فرستاد و او را بکشت. سخنهای موبد فراوان شنید، بدو بر نکرد هیچ گونه پدید. همه راند اندیشه بر خوب و زیشت، سوی چاره کشتن زرد و هیشت. بفرمود تا زهر خالیگرش، نهانی بیامیخت اندر خورش. چو موبد بیامد به هنگام بار، به پرسیدن نامور شهریار. بدو گفت امروز از ایدر مرو، که خالیگر یافتستیم نو. چو بنشست موبد نهادند خوان، ز موبد بپالود رنگ رخان. بدانست کان خان زمانی وی است، همان راستی در گمانی وی است. خورش ها ببردند خالیگران، همه خورد شاه از کران تا کران. چو آن کاسه زهر پیش آورید، نگه کرد موبد بدان بنگرید. بدان بیگمان شد دل پاک اوی، که زهر است بر کاسه تریاک اوی. چو هرمز نگه کرد لب را ببست، بدان کاسه زهر یازید دست. بدان سان که شاهان نوازش کنند، بدان بندگان نیز نازش کنند. چو یازید دستی گرامی به خوان، از آن کاسه برداشت مغز استخوان. به موبد چنین گفت کی پاک مست، تو را کردم این لقمه خوب و نست. دهان باز کن تا خوری زین خوریش، از این پس چنین بایدت پروریش. بدو گفت موبد به جان و سرت، که جاوید بادا سر و افسرت. کز این نوشه خوردن نفرماییم، به سیری رسیدم نه افزاییم. بدو گفت هرمز به خورشید و ماه،
با پاکی روانی جهاندار شاه، که بیستانی این نوشه ز انگشت من، بدین آرزو نشکنی پشت من. بدو گفت موبد که فرمان شاه، بیامد نماند مرا رای و راه. بخورد و ز خوان زار و پیچان برفت، همه راند تا خانه خویش تفت. از آن خوردن زهر با کس نگفت، یک جامه افکند و نالان بخفت. بفرمود تا پای زهر آورند، ز گنج کهن یا ز شهر آورند. بدان زهر تریاک نامد به کار، ز هرمز به یزدان بنالید زار. یکی استوار فرستاد شاه، بدان تا کند کار موبد نگاه. که آن زهر شد بر تنش کارگر، گر اندیشه ما نیامد به بر. فرستاده را چشم موبد بدید، سرشکش ز مژگان بر رخ برچکید. بدو گفت رو پیش هرمز بگوی، که بختت به برگشتن آورد روی. سرانجام ز اندیشه نابکار، شوی در جهان کور و بیچاره‌وار. به تو یافته دشمنان کام دیل، روانت از این بعد بماند خجیل. نیابی به گیتی درون بس درنگ، پس از تو به نام تو بر مانده ننگ. بدین داوری پیش داور شویم، به جایی که هر دو برابر شویم. از این پس تو ایمین مخسب از بدی، که پاداش پیش آیدت ایزدی. تو پدرود باشی بداندیش مرد، بد آید بر رویت ز بدکار کرد. چو بشنید گریان برفت استوار، بیاورد پاسخ بر شهریار. سپهبد پشیمان شد از کار اوی، بپیچید از آن راست گفتار اوی. مرا آن درد را راه چاره ندید، بسی آه سرد از جگر برکشید. بمرد آن زمان موبد موبدان، بر او زار گریان همه بخردان. چنین است کیهان پر از درد و رنج، چی نازی به تاج و چی یازی به گنج. که این روزگار خوشی بگذرد، زمانه دمی ما همه بشمرد. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدابردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.